تا حالا شده رزینت به جای خشک شدن مثل یه پروژه ناتموم بمونه؟ تو این ویدیو قرار همه مراحل خشک شدن رزین رو با هم بررسی کنیم و اصطلاحاتی رو یاد بگیریم که هر رزین کاری باید بدونه. سلام دوستای خوبم. امروز میخوایم یه سفر جذاب تو دنیای رزین داشته باشیم. از لحظه‌ای که مواد رو با هم مخلوط می‌کنی تا زمانی که نتیجه نهایی رو لمس می‌کنی. مراحلی که رزین تا خشک شدن طی می‌کنه و اصطلاحاتی که باید بدونی رو بررسی می‌کنیم. پس اگه می‌خوای یه استاد واقعی توی کار با رزین بشی و پروژه‌هات رو به سطح بعدی برسونی، تا آخر این ویدیو همراه من باش. آماده‌ای؟ بریم سراغش. مخلوط کردن. مراحل کار با رزین همیشه از مخلوط کردن شروع میشه. رزین و هارنر باید دقیقاً به نسبت‌های تعیین شده توی دستورالعمل محصول مخلوط بشن. این مرحله حیاتی به رعایت نسبت اختلاط مربوط میشه. هم زدن اشتباه میتونه باعث ایجاد حباب‌های اضافی یا خشک نشدن کامل بشه. واکنش شیمیایی. بعد از مخلوط کردن یه جادوی شیمیایی شروع میشه. رزین و هارنر دست به دست هم میدن و گرما تولید میکنن. پات لایف. بعد از مخلوط کردن وارد پات لایف میشی که به زمان قابل استفاده رزین در حالت مایع اشاره داره. در این بازه زمانی میتونی رزین رو روی سطح بریزی یا به قالب انتقالش بدی. اگه پات لایف تموم بشه، رزین شروع به گرم شدن و سفت شدن میکنه و دیگه قابل استفاده نیست و بسته به افزایش غلظت رزین کمتر میشه. ریختن رزین. در این مرحله رزین آماده شده رو روی سطح یا توی قالب مورد نظرت بریز. دقت کن که ارتفاع ریختن از حد مجاز بیشتر نشه. استفاده از رزین توی ضخامت‌های بیشتر از حد مجاز میتونه باعث گرمای بیش از حد و ترک خوردن بشه. گلدن تایم. گلدن تایم به زمانی گفته میشه که رزین شروع به سفت شدن کرده ولی هنوز انعطاف پذیره. این زمان برای افزودن تزیینات یا اصلاحات جزئی مثل جاسازی گل‌ها یا هر شیء دیگه‌ای عالیه. دقت کن که گلدن تایم کوتاهه و اگه از دست بره دیگه تغییر دادن رزین ممکن نیست. ژل تایم. رزین در این مرحله وارد ژل تایم میشه، حالتی که دیگه به طور کامل از مایع به نیمه جامد تغییر میکنه. در این حالت رزین دیگه قابلیت جابجایی نداره. ژل تایم نشونه ای که دیگه نباید چیزی به پروژه اضافه کنی یا تغییری بدی. دمولدینگ. بعد از گذشت زمان کافی، معمولا 12 تا 24 ساعت بسته به نوع رزین به سطحی میرسه که میتونی اون رو از قالب خارج کنی. به این فرآیند دمولدینگ گفته میشه. رزین در این حالت هنوز به استحکام کامل نرسیده و باید بیشتر خشک بشه، اما به اندازه کافی سفت هست که از قالب جدا بشه. خشک شدن اولیه و کیورینگ تایم. رزین وارد مرحله خشک شدن اولیه میشه که در این مرحله به لمس خشک میشه. این فرآیند معمولاً 6 تا 12 ساعت طول میکشه و میتونی توی این تایم های اولیه که رزین خودشو گرفته اما با جدا کردن از قالب اثر انگشت روش نمیمونه، به رزینت شک بدی و مثلا با قرار دادنش توی یک کاسه اون فرم رو حفظ میکنه و به شکل همون کاسه خشک میشه. و برای رسیدن به حداکثر استحکام و شفافیت به کیورینگ تایم کامل نیاز داره که ممکنه 24 تا 72 ساعت یا بیشتر طول بکشه. کیورینگ تایم زمانیه که طی اون واکنش شیمیایی رزین و هارنر کامل میشه. تاپ کوت. به لایه نهایی رزین که برای محافظت و براق شدن کار استفاده میشه تاپ کوت میگن. پرداخت سطح. بعد از اتمام کیورینگ تایم سطح کار ممکنه نیاز به پرداخت داشته باشه. مراحلی شامل سنباده‌کاری با درجات مختلف یا پولیش برای ایجاد براقیت و شفافیت نهایی که از خمیر پولیش یا روغن جلا برای بهبود سطح میتونی استفاده کنی. و عوامل مؤثر در تمام مراحل خشک شدن شامل عوامل محیطی. تمام مراحل کار به دما و رطوبت محیط حساسه. تغییرات ناگهانی دما حین فرآیند خشک شدن میتونه باعث ایجاد ترک، حباب یا تغییر رنگ توی رزین بشه. رطوبت بالا میتونه باعث کدر شدن سطح یا حتی کاهش کیفیت خشک شدن بشه. افزودنی ها. مواد افزودنی مثل رنگ ها میتونن واکنش شیمیایی رو تغییر بدن. برخی افزودنی ها سرعت خشک شدن رو کاهش میدن یا حتی مانع از خشک شدن کامل میشن. مثلا با استفاده بیش از حد از رنگ های خمیری یا در اثر ترکیب رنگ اکریلیک با رزین. اندازه و شکل پروژه. شکل غیر معمول یا لبه های تیز میتونه باعث تجمع گرما یا ایجاد نقاطی با سرعت خشک شدن
شدن متفاوت بشه. این مسئله ممکنه به ترک خوردگی یا ناهماهنگی در نتیجه نهایی منجر بشه. تهویه نامناسب. تهویه ضعیف میتونه تجمع بخارات شیمیایی رو افزایش بده و روی واکنش خشک شدن اثر منفی بذاره. محیط با تهویه مناسب کمک میکنه تا رزین بهتر خشک بشه. تاریخ انقضای مواد. رزین و هاردنری که مدت زیادی از تولیدش گذشته باشه یا در شرایط نامناسبی نگهداری شده باشه، مثلا در معرض رطوبت یا گرما، ممکنه به درستی عمل نکنه و خشک نشه. مواد آلوده یا روغنی. اگه سطح کار یا مواد مورد استفاده حاوی روغن، چربی یا ذرات آلودگی باشن، رزین ممکنه به درستی به سطح نچسبه یا زمان خشک شدنش طولانی تر بشه. و اما مراقبت از رزین. بعد از اتمام پروژه برای حفظ کیفیت و شفافیت، رزین رو در برابر نور مستقیم خورشید محافظت کن. همچنین برای تمیز کردن از پارچه‌های نرم و مواد شوینده ملایم استفاده کن. مثلا پاک کردن سطح رزین با تینر یا استون میتونه باعث خرده شدگی سطح یا کدر شدنش بشه. این موارد رو در نظر داشته باش تا فرآیند خشک شدن رزینت بدون دردسر انجام بشه و نتیجه نهایی رضایت بخش باشه. حالا که با مراحل خشک شدن رزین و اصطلاحات کلیدی آشنا شدی، شاید فکر کنی همه چیزو بلدی. حتی حرفه‌ای‌ترین رزینکارها هم گاهی دچار اشتباهاتی میشن. توی ویدیو بعدی قراره به اشتباهات رایج و سوالات پرتکرار رزینی بپردازیم. پس اگه میخوای از اشتباهات جلوگیری کنی و پروژه‌هات بی‌نقص باشه، حتما ویدیو بعدو از دست نده. تو ویدیو بعد میبینم.